خاصتا مادر این نقشی که با مادر داره پدر حتی این نقش نداره. در اسلام نقش مادر به نهایت بزرگ است. درباره احترام پدر و مادر، خدمت پدر و مادر خدای تعالی میگه و خاصتا مادر از ذکر میکنه. حملته امه وهنا علی وهن. مادری بیچاره میگه این فرزندم 9 ماه کلان در شکمش گرفت، بعد از اون تولدش کرد و فی ساله فی عامین 2 سال دیگه این شیر بچه را شیر داده است، کلان کرده است. حق مادر در اسلام از حق پدر بالا میسته. حدیث متفق علیه است. بخاری و مسلم از حضرت ابو هریره روایت میکنند که جاء رجل الى رسول الله صلی الله علیه و سلم. مرد نزد حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم تشریف آورد. میگه سوالش کرد که یا رسول الله من احق بحسن صحابتی. از میان همین مخلوقات، همین مردمی که همراهش زندگی میکنم، از همه بیشتر حق صحبتی مرا، حق خدمتی مرا کی داره؟ از همه بیشتر خدمتی کی را کنم؟ حضرت گفت امک، خدمتی مادر کرد. با سوالش کرد ثم من یا رسول الله فهمیدم، بعد این جواب قبول، بعد این با خدمتی کی را کنم؟ حضرت باز فرمود امک، خدمتی مادر کرد. باز سوم با یا رسول الله گفت خدمتی مادر را بدی جان میکنم، سخن شما برای ما قانون است، باز خدمتی کی را کنم؟ حضرت باری سوم گفت امک، خدمتی مادر کرد. وقتی باری چهارم سوالش کرد حضرت گفت ثم ابوک، بعد خدمتی پدر. این را ببینید. ولی بعضا میشه و جوانان فون میکنن دوملا همین او چند قطعه همین زنک سوز نگرفته استای، سختگیری کرده استیان، دعوا و جنجال هر روز در خانه کنفلیکت است. ما یک عادت دارم که دویم همین اول سوالی که میتمش میگم بچه جان عیبی مادر تا یا عیبی زنت؟ با خدا قسم 90% یا سوال کنه 90% شد. میگن حقی عیبی مادر است، عیبی زن نه، عیبی مادر است. عیبا در کلای مادرها میزنه. مرگ جوان مرده که حقی مادر را نشناسه، مرگ همون جوان مرده که زنش بر مادرش ترجیح بده. این اعظم الناس حقا علی رجل امه و علی امرأة زوجها. بزرگترین شخص از روی حق و حقوق در ذمه مرد مادر شد، در ذمه زن شوهرش. این بچه با کجا میرسید؟ در هر کنفلیکت پشتی زن تا بگیری و مادر تنی پرف روری حالی تو چی میشه؟ همین مادرها همه بیشتر در همین حالت ها میرنجن که من این بچه را کلام کردم، این مهنت کردم، 18-20 ساله کلامش کردم، امروز یک دختری بیگانه را که قشاق کرده است دیگه مادرم فراموش کرده است، دیگه اون مهری پیشینش نیست، محبتی پیشینش نیست. و خدا قسم زدم قشاق به حال کسی که خدمت مادر را میکنه، همیشه سخن مادر را بر سخن زن و فرزند همه ترجیح میده، انشالله یه فرزنداش خیر میبینه، از فرزنداش عزت میبینه. در روی دنیا هیچ کس برای انسان مهربانتر از مادر نمیشه، مشفقترینش. الله عزوجل از همه، الله پروردگار ما در حساب ده این همین مخلوقات اگر بگیریم از همه مشفقتر همین مادر است. از مادر مشفقتر چیزی را تصور کردن نمیشه. حتی اون فرزند وقتی جور ظلم میکنن مادرها را عادتا پدرها دعای بد میکنن، لیکن مادرها با دهک یگون دعاش هم کرده باشه با آبی دیده میگه پروردگار هم بچه که مرا که رحم جوش هم خد. دیرج میرزا یک قصه آورده است نصیحتی، میگه داد معشوقه به عاشق پیغام که کند مادر تو با من جنگ، هر کجا بیندم از دور کند چهره پرچین جبین پروژنگ. دختر قهر میکنه ای خونه شوش میروه، وقتی بسرش میروه این بچه شعبچه میگه که مادر تو وقتی هسته من نمیره، او چیت دویم قدیمه جنگ میکنه، هر وقتی ببینه کش قوقش میدوزه، با نگاهی غضب‌آلود زند بر دل نازک من تیری خدنگ. مادری سنگ دل تو زنده است، زهر در کام من و تو شرنگ. این بیوه و چیت تو وقتی هسته خوردگی مون زهری بدن مون میکنه،
گر تو خواهی به وصالم برسی باید این ساعت به خوف درنگ روی و سینه تنگش بدری دل برون آری از آن سینه تنگ. میخوای به وصال من برسی، میخوای من قطع زندگی کنم، برو چتم بکش خط دمد. برای نشان دادن که من حقیقتا همون کندیل جکو که کشتم دل شبگی به پیش ما بیار گرم خونیم به منش باز آور تا کش آید دل من از خون رنگ. انا که آوردی بعد میگم که حقیقتا تو عاشق بدهی، تو ارزنده بدهی، قطع زندگی میکنم. عاشق به خیرد نافرجام نه بدان فاسق به عصمت ننگ رفت مادر را افکند به خاک سینه بدرید دل آورد به شام. خونش بسوزه این لعنتی را این دیست که بگفت کپیده دسته کرد. رفت خاطر مادری ندید میگه مادر کشت سینهش چاک کرد دل برو گرفت قصد سر منزل معشوقه نمود دل مادر به کفش چون نارنگ از قضا خوردمی در به زمین اندکی رنجه شد و آرنگ. بخواست ببرویتی در دهنی در همون نوجه در پیشپایی خون غلطی در زمین همین کونی اورنجش میگه در زمین زد اندک لط خورد. آن دل گرم که جان داشت هنوز او افتاد از کف آن بی فرهنگ. از زمین باز چه برخواست نمود پای برداشتن آن آهنگ خیست که اومد که دل بگیره آخی دید که از آن دل آغشته بخون آید آهسته برون این آهنگ. آه دستی پیسرم یافت خراش وای پای پیسرم خورد بسن. ایره ببین ناشگری تری پیسر شود این شوری تری پیسر که در غضب پروردگار گرفتار بشود. البته این شعر به مبالغه نبشود اما برای همین تعلیم های که متاسفانه امروز در جامعه زندگی میکنه که به طریقی باید شاید به قدر پدر و مادران نمیرسن خدمت پدر و مادران نمیکنن. اگر همین تمام عمر خدمت شروع کنی والله وقتی از دنیا رفتن کو باز هم بشینی فکر میکنی ای کاش که همین وقت بیهوده ضایع نمیگذروندم، ای کاش که در کوچه لق نمیکردم و میومدم پیش پدر و مادرم دستکش نبوسه میکردم سراکش نمیمالیدم. با خدا قسم کسی که تمام عمر خدمت کرده است بعد وفات پدر و مادر با همون میبینی که در دلش یک چیزی هست این کارا که نکردم این کارا که نکردم. یک روز و چند که بچم بگی بر خونه خشت نبارم گفتم با چالی وقت ندارم ولی بکارتر شدم کاش که همجا میگرفتم میبردمش. ناشگری همین کار دنیا شود ناشگری همین زندگی شود کاش که میگرفتم میبردمش. خدا رحمت کنم مسافری پدر مونه در خونه هم بدم وقتای بیماری خیلی ملو مردم میگردن اون معرکه و ایسوس و بعضا شبا دیر میومده تون نمیومدم خوب نمیکرد و یه روز اومده بود بچه هم دیر شده است استاد بورده شده چی باید که دیر کردی؟ گفتم ها بخیلی سوال جواب شد دیگه کسته نتونستیم خیلی سوی معرکه اومدم به ارادت رفتم به اجازت خیلی بکنیم او هم سوی معرکه رو نمیگوی که پدری مسافر مرا انتظار دیرج میرزا یک قصه آورده است نصیحتی میگه داد معشوقه به عاشق پیغام که کند مادر تو با من جنگ هر کجا بیندم از دور کند چهره پرچین جبین پروژنگ. دختر قهر میکنه خونه شوش میروه وقتی بسرش میروه این بچه شعبچه میگه که مادر تو وقتی هسته من نمیرم او چای دویم قدیمه جنگ میکنه هر وقتی ببینه کش قوقش میدوزه با نگاهی غضب‌آلود زند بر دل نازک من تیری خدنگ. مادری سنگ دل تا زنده است زهر در کام من و تو شرنگ. این بیوه و چایت تو وقتی هستی خوردگی مون زهری بدن مون میکنه. گر تو خواهی به وصالم برسی باید این ساعت به خوف درنگ روی و سینه تنگش بدری دل برون آری از آن سینه تنگ. میخوای به وصال من برسی میخوای من قطع زندگی کنم برو چتم بکش خط دمد. برای نشان دادن که من حقیقتا همون کندیل جکو که کشتم دل شبگی به پیش ما بیار گرم خونیم به منش باز آور تا کش آید دل من از خون رنگ. انا که آوردی بعد میگم که حقیقتا تو عاشق بدهی تو ارزنده بدهی قطع زندگی میکنم. عاشق به خیرد نافرجام
نه بدون فاسق به اسمت ننگ رفت مادر را افکند به خاک سینه بدرید دل آورد به شام خونش بسوزه این لعنتی را این دیسکی میگفت قپیده دست کرد رفت خاطر مادری ندید میگه مادر کشت سینه‌ش چاک کرد دل برو گرفت قصد سر منزل معشوقه نمود دل مادر به کفش چون نارنگ از قضا خوردمی در به زمین اندکی رنجه شد او را آرنگ بخواست ببرویتی در دهنی در همون نوجهی در پیشپایی خورد غلطی در زمین همه کونی اورنجش میگه در زمین زد اندک لط خورد آن دل گرم که جان داشت هنوز او افتاد از کف آن بی فرهنگ از زمین باز چه برخواست نمود پای برداشتن آن آهنگ خیست که اومد که دل بگیره آخی دید که از آن دل آغشته بخون آید آهسته برون این آهنگ آه دستی پیسرم یافت خراش وای پای پیسرم خورد پسند ایره رو بید ناشگری تری پیسر شود این شوری تری پیسر که در غذای پروردگار گرفتار بشود البته این شعر رو به مبالغه نبشه از این وقت به او بگیده معمولا یاد بوده نمیتون روز میگو معرکه یا تو پدر نمیره کتیش پیشینی چهار تا چخچخ کنی آدمی بیمار شب و روز در بستر یاد میکنه اینمی صحبت یاد میکنه برای مصاحبت برای صحبت برای خدمت ای همه حقی بیشتر حقی پدر و مادر خداوند رحمت مغفرت کنه مادرم فرزندو را تربیت کرد خدمت کرد فرزندای برای جامعه داده است که همه الحمدلله خادم شریعت هم همه شخصیت های معروف و مشهور هستند نقطه هستند انشالله گوری این مادر گلشنه با دعا و با تلاوت قرآن و با عمل های نیکی ایشان قاری عبیدالله و ایشان قاری محفوظ الله و ایشان قاری امردین و برادراشون الحمدلله یا با فرزندای قاری دارم و مادر با نوسوهای قاری قرآن و حافظ قرآن دارم انشالله تا وقتی که هستند تا وقت دعا میکنن در حق مادر حصه خدشه از همین طاعات عبادات البته که میگیرن همین مثل آدم زنده چخیلی که آدم زنده طاعت عبادت میکنه و حسنات جمع میکنه همین شخصی که بعد سری خود فرزندای صالح در راه صالح مونده است البته که از ثمره عبادات اونو فیض میبرن خداوند مادر را رحمت در باغ‌های جنت مستقر گردونه پروردگار برای کسایی را که نعمت بزرگی را داده ای که در 30 سال جوانمردی پدر و مادر یا پدر یا مادر و بالای سرشو هسته خداوند را غیرت بده همت بده انصاف شو بده که به قدر اونا برسند خدمتشون بکنند و به دعای پدر و مادر از دیدار بی‌مثالی تو از صحبت علمای حبیب محمد صلی الله علیه و سلم از جنتی که جوانیش پیری نداره حیاتش مرگ نداره سلامتیش بیماری نداره غیناش فقر نداره با نصیب بگردن ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین شامل حضرت بارک الله خدا خیر و خیر املا بسیار نصیحت ها و صحبت های عالی کردن انشاءالله بزرگا حضور دارن اگر قاری امردین میگه رام محمد الله را صحبت کنن حضرت